انشاءالله کسی که 5 وقت نمازش رو در مسجد میخواند رزقش فراخ میشه. خاصتا این دعاها رو میگوید، چون که الله تعالی میگه که وأمر اهلک بالصلاة واصطبر علیها لا نسألک رزقا. مسجد جایی که ما به اونجا نیاز داریم. درویش و غنی بنده این خاکی درند، وانان که غنی ترند محتاج ترند. شیطان میبیاد میگوید که اذکر کذا و کذا، فلان کار رو به خاطرت بیار. یک کارای به خاطرش میبیاد که آدم اگر در بیرون فکر کند به خاطرش نمیبیاد. پیش از در آمدن به مسجد اگر گوید شیطان میگفت است که حفظ منی سائر الیوم، امروز که این بنده از من نگاه داشته شد. هم میگذارن این دعا رو گرفته حفظ کنید. یا پیش از مسجد در تلفنتون خوانده در آیدن مایلش، اگر حفظ کرده نتونید در تلفنتون هم تو خوانید، اسکرین کرده مونید، هم تو میخونید میدروید، وقتی برون سوید میخونید میبروید، رفته حفظ میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. در کتاب فقه الادعیه و الاذکار آمده است که گفتن که یستحب للمسلم اذا دخل المسجد ان یقول، برای شخص مسلمان مستحب است که وقتی که داخل مسجد می شود این دعا را گوید. برای چی مباشرتا از پیغمبر صلی الله علیه و سلم نقل نکرده، از صاحب کتاب نقل کرده استادم؟ برای آنکه مصنف چند حدیث ها را جمع کردند، در یک جا آوردند و من این حدیث ها رو شرح میدهم در پایان. لیکن اینجا یک بار تمام دعاهایی که در پیش از وارد شدن به مسجد و وقتی برآمدن از مسجد هست، برای همین گفته میگذاریم. دعای در آمدن به مسجد، ما در یک شبانه روز 5 مراتبه به مسجد میدراییم. وقتی که به مسجد میدراییم این دعا رو باید گوییم. وقتی که میبرایم از مسجد دعای دیگر است و میگوییم. برادرها، مسجد جایی که ما به اونجا نیاز داریم. درویش و غنی بنده این خاکی درند، وانان که غنی ترند محتاج ترند. هم آدمی پولدار هم کمبغل به این خانه محتاج است. به مسجد کسی پولدار باشد محتاج تر است و پرابلمش مول، تجارتش مول، کار و بارش مول، بیتش مول، و باید بسیارتر مسجد بیاد. پولدار بسیارتر دعا کند، بسیارتر عبادت کند. و آنان که غنی ترند محتاج ترند. ببینید پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای ما چی تعلیمات دادن وقتی که به مسجد وارد میشویم و چی تعلیمات دادن وقتی که از مسجد خارج میشویم. وقتی که ما به مسجد میدرایم، ما به عبادت، به کار دین میدر آمدیم. وقتی که از مسجد بر آمدیم به کار دنیا بر آمدیم، به تجارت، پول و مال، کار و بار، زندگی، زن و فرزند، حیات. مسجد عبادت. ببینید به دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم اهمیت دهید و این دعا رو هر وقتا که به مسجد می درآیید بگویید و هر وقتا که از مسجد می برآیید بگویید. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله، اللهم افتح لی ابواب رحمتک. به نام الله می درآیم پیش از در آمدن. بسم الله، به نام الله می درآیم و سلام و درود به پیغمبر صلی الله علیه و سلم. اللهم افتح لی ابواب رحمتک. ای الله برای من درهای رحمتت را باز کن. شما به مسجد در آمدید، شما برای عبادت در آمده ایستادید، از الله تعالی درهای رحمت را گشادنش را پرسید تا اینکه عبادتتان قبول شود، تا اینکه در مناجات موفق شوید. چون که شما اگر الله تعالی کتی شروع گپ زنان کنید، اگر این مثالش به نزد پاشا در آمدید، اگر به نزد پاشا در آمده نغز مسئله های گفته حل و فصل کرده برایت کاره، بیروننده دیگه کارو را میرد. بالا رفته کارو پزانده اومدید، بعد کارو را میرد. اگر بالا در آمدید موفق نشدید، پایان هم نمیشد. بالا اجازت نتیجه چی خیلی میکنید. برای همین اللهم افتح لی ابواب رحمتک. ای الله برای من درهای رحمتت را، درها
درهای رحمتت را باز کن. الله تعالی اگر موفق کند بنده یک نمود دعا میکند، یک نمود بندگی میکند که به الله تعالی به حساب و کتاب هم رزق میدهد، هم تمام خیر دین و دنیا را میدهد. این دعا ضرور است پیش از در آمدن. و ان یقول، و این چنین با در دوامش میگوید که اعوذ بالله العظیم و بوجهه الکریم، من پناه میطلبم به الله بزرگ و به روی کریمش و سلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، از سلطنت الله تعالی، از ملک ازلیش پناه میطلبم از شیطانی رجیم که شیطان از مسجد میدروید. یا بینید که نماز تمام شده است. دین یک صورت دیدم برای برادرایان فرستانیدم. یا آدم نماز خوانده است، کلاش نیست، کلاش تلویزیون فوتبال تماشا کرده است. آمده است به نماز، وقتی نماز شده که الحمدلله آمده است، لیکن اونجا چمپیونات رفته است، کلاش در پشت کی حساب چند شده باشه. از نماز برآمدن زمان تلفن رو میبکشد، میبیند که چند شد. در این دعا و سلطان من الشیطان رجیم، از وسوسه‌های شیطان رجیم من دور کن که از این نمازم یه بهره برم. انا صورت بوده است. یه بار برو تا صورته. یه آدم نماز خوانده است، ذهنش در فوتبال است. دیدید برادرها؟ یعنی که مسجد میدروید ثواب نگرفته میبراید، مسجد میدروید از پیش نمازخوان میگذارید گناه عظیم گرفته میبراید. سر و سیمه میبراید، یک آدم دیر ماندگی نمازخوان از پیش وی میگذارید. هر روز همین چیز من میبینم در مسجد، بسیار حسرت میخورم که افسوس که مسلمان ها علم ندارند. یا نماز جمعه تمام میشد، برآمده میرد از پیش دیگر سنت خوانندگی ها، از پیش نمازخوان میگذارد. شما وقتی که پیش از در آمدن میگوید که من از دو مثال آوردم. مسجد در آمده انسان گناهکار شده رفتنش هم ممکنه، بنابراین پیش از در آمدن میگوید که من از وسوسه های شیطان رجیم، از ضرر شیطان رجیم به تو پناه میطلبم. و اذا خرج ان یقول، وقتی که از مسجد میبراید میگوید که بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله اللهم انی اسأل من فضلک، به نام الله میبرایم از مسجد. انا شما به دنیا روی آور شدید، کار آخرت تمام شد. اللهم انی اسأل من فضلک، ای الله من از فضلت، یعنی از رزقت میپرسم، از فضلت. برای اون که الله تعالی که یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الی ذکر الله و ذروا البیع، ای آنایی که ایمان آورید وقتی که به نماز جمعه ندا کرده میشوید، یعنی از آن گفته میشد به سوی ذکر الله تعالی شتاب کنید و خرید و فروش را ترک کنید. فاذا قضیت الصلاة، وقتی که نماز جمعه تمام شد، فانتشروا فی الارض، در روی زمین پراکنده شد، وابتغوا من فضل الله، از فضل الله تعالی امید کنید. فضل به معنای رزق آمد. جمعه که تمام شد از مسجد برایید و از رزق الله تعالی امید کنید. نماز جماعت هم که تمام شد، شما وقتی که از مسجد میبرید میگوید که اللهم انی اسألک من فضلک، ای الله من از فضلت، از کرمت، از وسیگی رحمتت، از رزق وسیعت میپرسم. انا از مسجد میبرید، از الله تعالی رزق میپرسید. انشاءالله کسی که 5 وقت نمازش رو در مسجد میخواند رزقش فراخ میشد. خاصتا این دعاها رو میگوید، چون که الله تعالی میگه که وأمر اهلک بالصلاة واصطبر علیها لا نسألک رزقا، اهل و عائلت رو به نماز امر کن، فرمانته که نماز خوانند، ما از تو رزق طلب نمی کنیم بلکه ما تو رو رزق میدهیم. مفسرین کرام گفتند که امر کردن اهل خانواده به نماز و نماز گذاشتن سبب فراخ شدن رزق است. شما نمازهای در جماعت خوانید، توکل به الله تعالی کنید، لذتش میبینید.
هم ریزقتون فراخ میشه، هم خودتون یک نوع خوشبختی حس میکنید. در خانه نماز میخونید چقدر بی‌مزه است، چقدر تیز است، چقدر نمیفهمید. بنابراین کوشش کنید. و این دعاهای هم این دعاها فقط برای آن آدمی که مسجد میره. اگر مسجد نروید این دعاها فراموش میشه دیگه. و اللهم عصمنی من الشیطان الرجیم. به کوچه که بر آمدید ببینید وقتی داخل شدن به مسجدم از شیطان رجیم پناه طلب کردن، چون که شیطان وقتی که اذان گفته شد میگریزد، یکی اذان که با آخر شد با می بیاد. قامت که گفته شد میگریزد، قامت که با آخر شد با می بیاد. شما نماز جماعت ایستادید، شیطان می بیاد میگه که اذکر کذا و کذا، فلان کار رو به خاطرت بیار، فلان کار رو به خاطرت بیار. یا کارهای به خاطرش می بیاد که آدم اگر در بیرون فکر کند به خاطرش نمی بیاد. یعنی وقتی نماز در آموزید از وسوسه شیطان پناه طلب کنید. وقتی که به کوچه برآمدید هم از رزق الله تعالی از وسیگی ملکش پرسیدید و هم گفتید که اللهم عصمنی من الشیطان الرجیم. ای الله من از تو میخواهم که مرا از شیطان رجیم در حفظت نگاه دار. و این دعا رو ما اینجا مجموعتاً گفتیم، لیکن به این حدیث ها جدا جدا آمدگی است. مثلا من در صحیح مسلم عن ابي اسيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل احدكم المسجد فليقل اللهم افتح لي ابواب رحمتك. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه وقتی که شما به مسجد می درآیید گوید که ای الله برای من درهای رحمتت را باز کن، برای من درهای رحمتت را گشا، درهای مهربانی را گشا. سبحان الله. این دعا اگر از یک بنده صدا دهد که رزقش حلال باشد و دعاش قبول باشد چه خیلی خوب است. درهای رحمتت را برای من باز کن. و اذا خرج فلیقل، وقتی که این کوتاه است ما همش یک جای کردیم. و اذا خرج فلیقل، اگر از مسجد برآید گفت که اللهم انی اسالک من فضلک، ای الله من از فضلت از رزقت میپرسم. روایت مسلم. و روایت ابو داود است دیگر حدیث عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنهما عن النبی صلی الله علیه وسلم کان اذا دخل المسجد قال. اینش نقل است، میگن که پیامبر صلی الله علیه وسلم وقتی که مسجد می درآمدن چنین میگفتن اعوذ بالله العظیم و بوجهه الکریم و سلطانه القدیم من الشیطان الرجیم. این ما گفتیم در بالا، ترجمه هم کردیم. قال فاذا قال ذلك قال الشیطان حفظ مني سائر اليوم. انا این فایده در سنن ابو داود. وقتی که بنده پیش از در آمدن به مسجد اگر گوید که اعوذ بالله العظیم و بوجهه الکریم و سلطانه القدیم من الشیطان الرجیم اگر گوید، شیطان میگفت است که حفظ منی سائر الیوم، امروز این بنده از من نگاه داشته شد، این بنده امروز از من نگاه داشته شد میگفت است. شیطان ناامید میشد است، امروز دیگه وسوسه من این به کار نمیدهد. بنابراین گویتان برادرای این دعای پیش از در آمدن به مسجد. برای دعای گفته رفته در کار به مسجد. حرکت کنیتان برادرای عزیز، حرکت کنیتان در نمازهای در مسجد خوانید. خانه هاتون از پیشوی مسجد اجاره گیریتان، مکتبای بچه هاتون هم از پیش مسجد گیریتان. یعنی خانه هاتون که از مسجد گرفتون همش موجه میشه. کوشش کنیتان مسجد به خانه‌تان نزدیک باشد، این حیات دیگر خیل میشد. خب حدیث دیگری، این حدیث های ما علاقه ترجمهش گفتیم، فقط هم تو خوانده میگذاریم برای تا اینکه دانید که از کجا گفتیم. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل احدكم المسجد فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل اللهم عصمني من الشيطان الرجيم. وقتی که یکی شما وارد مسجد می شود بگوید که به پیامبر صلی الله علیه و سلم سلام دهد، یعنی صلوات گوید و بگوید که اللهم عصمنی من الشیطان، ای الله مرا از شیطان رجیم در حفظت نگاه دار گفته در آید. روایت ابن ماجه. و این چنین حدیث دیگر از ابو هریره است، میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین گفتن که اذا دخل احدکم مسجد فلیسلم علی النبی صلی الله علیه و سلم ولیقل اللهم افتح لی ابواب رحمتک. یکی شما وقتی که وارد مسجد میشد و پیامبر صلی الله علیه و سلم صلوات گوید
و بگوید که ای الله دری رحمتت را برای من کشا، اللهم افتح لی ابواب رحمتک. و اذا خرج، وقتی که از مسجد می براید، باز به پیغمبر صلی الله علیه و سلم صلوات فرستاند و گوید که اللهم عصمنی من الشیطان الرجیم، ای الله مرا از شیطان رجیم نگاه دار. من این 4 حدیث ما در بالا همش یک جای کرده گفتیم. من برادران ان شاء الله با نوشته در فیسبوک و در تلگرام میگذارن این دعا رو، گرفته حفظ کنید. یا پیش از مسجد در تلفنتون خوانده درآیده مایلش. اگر حفظ کرده نتونید از تلفنتون هم تو خوانید، اسکرین کرده مونید، هم تو میخونید میدروید، وقتی برون سوگنده میخونید میبروید، رفته رفته حفظ میشه. بله.